خدایا خود را بشناسم. کتاب خاطرات از ادبیات شناس و نویسنده شهیر تاجیک زنده یاد رسول هادی زاده. تهیه و صدا رامین هادی زاده. گذری قاضی کلان. گذری قاضی کلان از چهارسوی مرکز شهر تقریباً 1-2 کیلومتر در طرف شرق واقع گردیده است. از چهارسو کوچه کلان سنگ فرش، حالا اسفلت، به مرکز گذری قاضی کلان می رساند. در این گذر ساکنان اساسی خواجگان میرکانی بودند. در چند حوله معمور خانواده های با نام جوسری ها اقامت داشتند که مخلص و ارادتمندان میرکانیان بودند. من در همین گذر متولد شدم، اما سالهای اولین زندگی عائله‌مان در این گذر یادم نیست، زیرا در خردسالی ما از این گذر به محله دیگر کوچیده حولی و جایی نو کرده بودیم. لیکن من از 6-7 سالگیم سر کرده و این گذر زود می رفتم و گفتن ممکن است که این خانه دومی من بود. جد من و عمو بزرگانم در همین گذر در حولی‌هایی به هم نزدیک زندگی می کردند. برادر بزرگ موسی خواجه مفتی بود و در سرگه گذر حولی کلانی پرشکوهی داشت. ایشان ماه فوریه سال 1916 پدرود زندگی کرده و در نزد دیوار غربی شاه زنده مدفون است و قبرش حالا برجاست. کمی دورتر از حولی موسی خواجه مفتی بعد از مسجد حولی جد من هادی خواجه مفتی واقع بوده و حالا هم آنجا پسری عمو بزرگم اقامت دارد. 200 متر دورتر حولی عیسی خان مشهور به قاضی مدرس واقع بود که حالا در دست شخصانی بیگانه است. عیسی خان مدرسی نامدار بوده، آخری سالهای 90 عصر 19 در مدرسه شیردار به تدریس مشغول بوده است. برابر این در امر قضا نیز نام برآورده و پیش حکومتداران روس آبروی و اعتبار زیادی داشته است. بعد از انقلاب اکتبر یکی از سران تشکیلات شورای اسلامی بوده و به مقابل بلشویکان مردم را تبلیغ و ترغیب می کرده است. در کتابچه خوانده بودم که ایشان در قتل بلشویک جوانی سمرقندی شمس الدین فرزند شاعر ابراهیم جرأت دست داشته است. بعد از خواندن این خبر در حیرت بودم که چرا حکومت شوروی او را زندانی نکرده است که تا آخری عمر در منزل خود زندگی آسوده و آرام به سر برده است. عیسی خان سال 1932 در سن 87 سالگی از جهان چشم پوشیده در پهلوی موسی خان مفتی مدفون است. نهایت در چند قدم دورتر از منزل قاضی عیسی خان حولی برادر چهارم قاضی ابوالحی خواجه واقع است و امروز صاحبان این حولی یکی از بازماندگان همین خاندانند. در گذشت ایشان در سال 1915 است و قبرش در پهلوی 2 برادری مرحوم فوق الذکر واقع گشته است. در میان برادرها جد من هادی خواجه مفتی شخصی بی تکلف بوده، زندگی فقیرانه بی دبدبه به سر می برده است. ایشان مثل قاضی مدرس در حولی آشپزهای خاصه و پیش خدمتانی چابک دست نداشته است. هم در باغی که در تایلاق داشت و هم در باغ خردتری که برای مادر کلانم از قوالی پایانی سمرقند خریداری کرده است، خود به کشت و کار و نگاه و بین نهال و درختان مشغول بوده است. فرزندها را نیز مجبور می کرده است که با کارهای روزگار و خانه مشغول باشند. باری جد من سخت بیمار می شود و چند روز در تب و لرز بستری می خوابد. قاضی مدرس به عیادت ایشان می آید و مدت نزد آن کس می نشیند. از بیمار صدایی نمی براید. نهایت قاضی مدرس می گوید: ایشان مفتی چرا گپ نمی زنید؟ یوان چیز گویید، وصیت داشته باشید، بی استحاله گفتن گیرید. جد من چشمش را نیم کشاده می گوید:
عجب گپ ها می زنید ایشان قاضی. من چی وصیت می کنم؟ آخر در زندگیم گفته های من جامعه عمل نمی پوشد و بعدی مردن کی گپی مرا پاس می دارد؟ گاها در حولی تنها ماند، پدرم را برای چای به چایخانه گذر می فرستاده است و به دستش چاینکی کهنه شکسته و با کاغذ و صوف شریش کرده را می داده است. پدرم می گفته است من با این چاینک شرم می دارم به چایخانه روم. شرم می داری؟ پس انا چاینک نوی خطایی را گیرو به چایخانه چی گوی که آتم انا همین خیل چاینک ها هم دارند. اگر ما هر روز با این چاینک به چایخانه براییم، 2 روز نگذشته این چاینک هم شکسته و قداقی می شود. پدرم باز نقل می کرد. گاها در کودکی همراه قبلگاهی به سیر کوچه و بازار می برآمدیم. من بازیچه و حلواهای شیرین را دیده اصرار می کردم که برای من از آن چیزها خریده دهند. ایشان می گفتند پسرم تو که در کیسه پول نداری هر چیز را هوس خریدن می کنی. بین من که پول دارم به هیچ چیز هوسم نمی رود. جد من گذشتگان خود را که اصلا از مشهد و در مذهب تشیع بودند همانا پاس می داشته است و به آن افتخار نیز می کرده است که برغم برادران خود فرزندانش را با نام امامان شیعه موسوم کرده است: رضا خان، علی خان، حیدر خان، جعفر خان. اما ایشان نه در تشیع و نه در تسنن تعصب و افراط نداشته است، بلکه گمان میکنم یک نوع رند و آزاداندیش بوده است. در باغ تیلاق دور از چشم شهریان از انگورهای عالی کشمش سفید با یاری یک مخلص خود مثلث می ساخته است و در دوام سال منتظم از آن استعمال می کرده است. خمهای مثلث ایشان سالهای سال در تهخانه حولی ایشان نگهداری می شدند. جد من در تفاوت از برادران خود شخص کتاب دوست و کتاب خام بوده است. بجز کتاب‌های چاپی علم فقه و اصول دین، شمار زیادی آثار منظوم و منثور ادیبان گذشته را در دستنویس‌های نهایت گرانبهای قدیم جمع نموده است. کتاب‌های گرانبهای نسخه‌های قلمی که از ایشان به میراث مانده اند در دست عموی بزرگم بودند و ایشان هم از روی احتیاج و هم از بیم مأموران پلیس مخفی این کتاب‌ها را به کتابخانه‌های ازبکستان و تاجیکستان فروخته است. من بعد از آمدن به دوشنبه در گنجینه‌های دستنویس‌های این شهر چند نسخه نادر را دیدم که مهر کتابخانه هادیزاده را داشته، بیشک از کتابخانه جد من بودند. گذری قاضی کلان نه تنها چون زادگاه بلکه چون یادگاری گذشتگان خانواده میرکانیان، همچون منزلگاه جدم و برادران ایشان، همچون اقامتگاه خویشاوندان و اقربا به دل نزدیک و به روح سازگار و نیرو بخش است. من به این گذر از سالهای جوانیم تا امروز نه تنها برای دیدار خویشاوندان بلکه همچون قدمگاه گذشتگان خاندانمان به زیارت می روم.